نام خدا. سلام عرض میکنم خدمت یکایک شما عزیزان دلم. در خدمتتون هستم با آموزش بافت کیف جنابی. برای این کیف من از مکرمه 3 سوزنه استفاده میکنم و قلاب شماره 3. میتونید از مکرمه 2 سوزنه و تک سوزنه هم استفاده کنید. برای شروع کار ما یک حلقه جادویی میزنیم و داخل حلقمون رو با 3 پایه کوتاه پر میکنیم. 1 2 و 3. این نخ رو یک مقدار میکشیم که بافتمون جمع بشه. یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم به این صورت و این زنجیره‌ای که زدیم کاری بهش نداریم. از خونه بعدی از گندمی بیرونی، یعنی از این نخ شروع به بافتن میکنیم. داخل خونه اول 2 پایه کنار هم میبافیم. تو خونه وسط 3 پایه کنار هم میبافیم. 1 2 و 3. داخل خونه آخر هم 2 پایه کنار هم میبافیم. 1 و 2. برای اینکه شما اشتباه نکنید نگاه کنید ما این 3 پایه وسطمون رو پایه وسط رو یک نشانگر میذاریم. بعد یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. این زنجیری که زدیم بافته نمیشه. از خونه بعدی دوباره از نخ بیرونی یعنی از این نخ به بافتن میکنیم. دوباره داخل خونه اول 2 پایه کنار هم میزنیم. خونه های بعدی تک بافته میشه تا برسیم به این پایه وسط. یعنی خونه بعدی یک پایه تک، دوباره خونه بعدی یک پایه تک، رسیدیم به خونه وسط. این نشانگرمون رو در میاریم. دوباره داخل خونه وسط 3 پایه کنار هم میبافیم. 1 2 و 3. دوباره اینجا نشانگر رو دقیق روی پایه وسط از اینجا میذاریم و دوباره شروع به بافتن میکنیم. خونه بعدی یک پایه تک، بعدی هم یک پایه تک و داخل خونه آخر اینجا 2 پایه کنار هم میبافیم. 1 2. یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. دوباره از این خونه داخل خونه اول 2 پایه کنار هم میبافیم. پایه های بعدی تک بافته میشن تا برسیم به این پایه وسطمون. 1 2 3 و این هم 4. رسیدیم به خونه وسط. این نشانگرمون رو در میاریم دقیق داخل این خونه و حواستون باشه که نخ بیرونی رو بگیریم و ببافیم. دوباره 3 پایه کنار هم میبافیم. 1 2 و 3. دوباره این خونه وسطمون رو یعنی دومین ما 3 پایه کنار هم داریم. پایه وسط رو دوباره مشخص میکنیم. دوباره پایه های بعدی تک بافته میشن. 1 2 3 و 4. به خونه آخر که میرسیم ناکنید خونه آخر اینجا میشه، این زیر میشه، حواستون باشه که ببافینش. خونه آخر 2 پایه کنار هم بافته میشه. بافتمان به این صورت میشه. پس یک بار دیگه توضیح میدم. ناکنه شروع رج 2 پایه کنار هم، به پایه ها هر کدوم تک بافته میشن. به این پایه وسط که نشانگر زدیم 3 پایه کنار هم میبافیم. دوباره داخل پایه وسط این نشانگر رو اضافه میکنیم که گم نکنیم رجمون کجاست. دوباره پایه ها تک بافته میشن و از این سمت این خونه آخر دوباره 2 پایه کنار هم یک زنجیره میزنیم و بافتمون رو به همین صورت ادامه میدیم تا اون اندازه‌ای که مد نظرتون هست ببافین، چون میشه این کیف رو کوچیک‌تر و بزرگترش کرد. اگر میخواین اندازه کیف من بشه ناکنه این پایه وسط رو که از اینجا در نظر بگیرید، از خونه بعدیش تا این قسمت بالا باید 17 تا پایه از این سمت و 17 پایه هم از این سمت داشته باشین. خب حالا به اون اندازه‌ای که خواستیم رسیدیم. دیگه نباید پایه اضافه کنیم. پایه اضافه کردن ما از این دو طرف کار هستش دیگه. این پایه وسط این ثابته. حالا باید پایه هامون رو کم کنیم. به چه صورت؟ ناکنه یک زنجیره میزنیم، 2 پایه اول رو یکی میکنیم. 2 پایه اول این خونه میشه. نکنه این که زنجیره زده است که نمیشه بافت. میایم از خونه بعدی این نخ رو میکشیم میاریم بالا، روی قلاب نگه میداریم و خونه بعدی رو به این صورت 3 تا نخ روی قلاب هست که همزمان با هم یکی میشن. یعنی ما از گوشه های کار از این سمت و از این سمت اضافه میکردیم، حالا از این دو طرف کم میکنیم. یعنی 2 پایه اول کم میشه. حالا شروع میکنیم پایه هامون رو دوباره یکی یکی میبافیم و میرسیم به این قسمت که دوباره روی پایه وسط 3 پایه کنار هم میزنیم.
من 15 پایه رو بافتم، با اون پایه‌ای که کم کردم شده 15 پایه. رسیدم به این پایه وسطم، دوباره داخل این 3 پایه کنار هم میزنم، 1 2 و 3. نشانگرم رو میذارم روی پایه وسط، دوباره از این سمت شروع کنم میبافم و از اینجا این قسمت آخر این 2 پایه رو با هم یکی میکنم. نکنید به قسمت آخر بافت که میرسیم این 2 پایه رو، این پایه رو میاریم بالا ولی نمیبافیم، به شکل نیمه روی قلاب هست. آخرین خونه رو هم به همین صورت. حالا 3 تا نخ روی قلاب داریم که با هم یکی میکنه. 1 زنجیره میزنیم، دوباره کار رو برمیگردونیم. حالا دوباره شروع میکنیم، این 2 خونه اول رو دوباره کم میکنیم، 1 بار، این 2 بار با هم یکی میشن. پایه ها رو دوباره میبافیم تا میرسیم به این وسط. روی پایه وسط 3 پایه کنار هم، از این سمت دوباره پایه ها رو میبافیم و در قسمت آخر کم میکنیم. این روش رو تا اون اندازه‌ای که مد نظرمون هست میبافیم. خب دوستای گلم نگاه کنید، بافت ما به این صورت در میاد. من اندازه کیف گوشی میخوام ببافم. خب حالا اینجا 2 تا روش میخوام بهتون یاد بدم. خب شما میتونید این قسمت بالای کیف که به شکل مثلث هست به همین صورت در به کیفتون قرار بگیره و این قسمت رو قفل بزنید. اگر میخواید که مثل عکس بنر بشه، یعنی این قسمت بالا صاف بشه، مثل این قسمت بالا صاف بشه بافتتون، این قسمت در، میتونید به این روش انجام بده. وقتی آخرین خونه رو که بافتین، این پایه وسط رو حتما تو پایه آخر، رج آخر نشانگر بذارید. برای رج آخر نکنید 1 زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، دوباره 2 تای اول رو یکی میکنیم، بعد پایه هایی که داریم رو میبافیم تا برسیم به این قسمت. این خونه علامت گذاری شده، کاری به این نداریم و از این سمت این 2 تا خونه رو هم یکی میکنیم. پس این پایه هایی که داریم رو ببافیم. نگاه کنید من رسیدم به این 2 تا خونه آخرم. این که نشانگر گذاشتم، این 2 تا خونه آخرم رو با هم یکی میکنم. 1 مرحله، 2 مرحله و با هم یکی میشن. مثل این قسمت کم میکنیم پایه هامون رو، دوباره 1 زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. حالا دوباره از این سمت این 2 تا اول رو یکی میکنیم، این پایه ها رو میبافیم، میرسیم به این قسمت، دوباره این 2 تا پایه یکی میشن، دوباره 1 زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، دوباره این 2 تا یکی میشن، این پایه ها بافته میشن و از این سمت هم دوباره 2 تای آخر یکی میشن. این کار رو تا اون جایی که 3 تا پایه آخر برامون بمونه و 3 پایه آخر یکی بشه انجام میدیم. خب نگاه کنید من انقدر بافتم که فقط 3 تا پایه برام مونده. حالا این 3 پایه رو با هم یکی میکنم. این 1 مرحله، این 2 مرحله، این 3 مرحله. حالا 4 تا نخ روی قلاب هست که با هم یکی میشن و 1 زنجیره میزنم. نگاه کنید این قسمت کارمون جمع شد، یعنی مثل این قسمت داره میشه. یه طرف بافته شده، یه طرف دیگه مونده. حالا نخمون رو قطع میکنیم، بافتن این سمت. نکنید از اینجایی که 2 پایه‌ای که یکی میشدن، قلاب رو داخل خونه اول میکنیم، نخمون رو میکشیم میاریم بالا و 1 پایه کوتاه همینجا میبافیم. دوباره از داخل همین خونه نخ میگیریم و داخل خونه بعدی نخ میگیریم که این خونه ها با هم یکی میشن. حالا این خونه ها رو به صورت تک پایه میبافیم تا برسیم به این سمت اینجا که از این سمت 2 تا خونه با هم یکی میشن. نکنید این خونه‌ای بود که نشانگر گذاشته بودیم، اینو نباید ببافیم. خب از این 2 خونهش، از اینجا و از اینجا. من رسیدم به این 2 خونه آخر، این 2 پایه با هم یکی میشن، 1 زنجیره میزنم، کارم رو برمیگردونم، دوباره شروع میکنم. 2 تای اول از اینجا یکی میشن، پایه ها به شکل تک پایه بافته میشن، به این 2 خونه آخر که میرسیم باز یکی میشن، دقیقاً مثل این سمت میبافیم. نگاه کنید من رسیدم به رج آخر که 3 تا پایه دارم، این 3 پایه با هم یکی میشن، 1 2 3 و همه با هم یکی میشن. 1 زنجیرم آخر کار میزنم که کارم صفر بشه. نگاه کنید بافت به این صورت میشه. خب وقتی بافتتون کامل شد، 1 رج دور تا دور بافت پای کوتاه میزنیم که کارمون هم تمیز بشه، هم زمانی که میخوایم این قسمت کناره‌ای که میبافیم میخوایم به بدن وصل کنیم راحت باشه. برای بافت پای کوتاه نگاه کنید از همینجا داخل این خونه ها رو به این صورت پای کوتاه بزنیم. با ادامه آموزش بافت کیف جناغی در خدمتتون هستم.
نکنه یک رج پای کوتاه دور تا دور کارمون میزنیم. برای اینکه کیفمون جادارتر بشه ما باید یک کناره ای این دو قسمت کارمون ببافیم. برای بافتن کناره نکنید شما اول باید این اندازه‌ای که میخواین رو به این صورت در بیارین. بعد واسه بافت کناره نکنید از این قسمت پایین از اینجا قلاب رو وارد کنید و دقیق از روبرو تعداد پایه هاتون رو بشمارید. 1 2 3 4 5 6. ما 6 تا پایه از اینجا رو نخمون رو اول وصل میکنیم و به شکل رفت و برگشت میبافیم تا ارتفاع این قسمت از اینجا تا اینجا. نخ رو به این صورت وصل میکنیم. نگاه کنید این اولین پایه‌مون هست. 5 تا پایه بعدی رو هم میبافیم که با هم میشن 6 پایه. این 3 تا 4 5 و 6. حالا یک زنجیره میزنیم. میتونه زنجیره هم نزنید. کار رو برگردونید. حالا روی پایه کوتاهایی که دارید پایه کوتاه ببافید. اگر میخواید که قسمت کناره هم مثل این قسمت بدن حالت شیاری بشه بافتش، بیرونی رو بگیرید و ببافید. نکنید این زنجیرت که هیچی از این پایه مثل بدنه، فقط این نخ بیرونی رو برید و ببافید. 2 تا 3 4 5 و پایه ششم این زیره. این رو هم ببافید. دوباره زنجیره بزنید یا میتونید کار رو بدون زدن زنجیره برگردونید و دوباره شروع کنید روی این پایه هاتون پایه کوتاه ببافید. حالا یا پایه کوتاه رو ساده میبافین از اول یا اگر شیاری بافتید تا قسمت بالا به شکل شیاری ببافید. به این صورت. ببینید دوستان من قسمت کناره رو بافتم، هر دو طرف رو هم بافتم و دقیق روبروی هم هستن. به شکل شیاری هم بافتم. بعد از اینکه این کار رو کردین برای ایستایی کیف میتونین از تور یا از شلاقی استفاده کنین. خیلیاتون دایرکت یا کامنت ازم پرسیدین که شلاقی چیه. شلاقی نکنین یک پلاستیک فشرده هستش که برای ایستایی کیف میره. خرازی ها هم دارن و بیشتر شلاقی ها از وسط باز میشن و خیلی سنگین هم نیستن که کیف رو سنگین کنن. میتونید شلاقی رو بنا کنید. من از این قسمت پایین کار از اینجا از لبه خیلی از قسمت بالا هم در نظر نگیرید. یک مقدار کوچیک‌تر پایین‌تر باشه، از این ور از این ور از این ورم جا داشته باشه که بعد آس سر خورده میشه. میتونید به شکل یک سره تا این قسمت بالا تا اینجا که درب کیف شروع میشه شلاقتون رو وصل کنید. حالا میتونید چسب بزنید یا میتونید بدوزید، اون دیگه سلیقه‌ایه. این قسمت بالا که درب کیفمون هست لازم نیست، اینجا فقط آس سر خورده میشه. این شلاقی رو روی بدنه کیفمون وصل میکنیم. قسمت کناره ها رو هم شلاقی میزنیم. میتونید شلاقیتون رو تکه تکه وصل کنید یا میتونید مثل من یک سره وصل کنید. اگه میخواین تکه تکه بشه باید نکنید این قسمت پشت رو در نظر بگیرید. این قسمت جلوی کیف از اینجا به این صورت شلاقی رو قیچی کنید. یک تکه برای کف کیف و یک قسمت هم برای این قسمت کیفمون. نگاه کنید وقتی شلاقی رو وصل کنید به این صورت میشه و کیفمون کاملا ایستایی داره. برای وصل کردن قفل من از این قفلای پیچی استفاده میکنم. این وصل میشه روی قسمت جلوی کیف، این هم روی درب کیفمون. نگاه کنید باید دو طرف به این صورت روی هم قرار بگیره. این قسمتی که شلاقی نزدیم میاد تا قسمت پایین یک مقدار آزادتر، چون زمانی که این کناره به این صورت وصل بشه باعث میشه در کیف یک مقدار بیاد بالاتر. پس همون اول ما در رو به این صورت قرار میدیم که بعدا به مشکل بر نخوریم. بعد این قسمت گفتم اینجا روی جلوی کیفمون وصل میشه. این قسمت که پایه داره باید پایه هاش رو ببندیم. معذرت میخوام
این روی درب کیفمون وصل میشه. این اینجا روی درب قرار میگیره. نکنید داخلش به این صورت یک مقدار باز میکنید، بعد بافتتون رو میدید داخل این قفلمون. این قسمت که پایه داره به این صورت روی جلوی کیفمون قرار میگیره. بعد از داخل، یعنی از این سمت، باید جاشو سوراخ کنید، پایه هاشو در بیارید. بعد این بستا رو روش بزنید، بعد پایه ها رو به سمت مخالف بچرخونید که کاملا روی کیفتون سفت بشه و اول هم این قسمت رو وصل کنید. ببینید دوستان، وقتی که قفل وصل بشه به این صورت میشه. این میشه قسمت جلو و این هم قسمتی که روی درب کیف وصل کردیم و به این صورت بسته میشه. برای قسمت کناره شما میتونید همزمان یه حلقه خیلی کوچیکی ببافین که بتونید زنجیر رو روش وصل کنید، یا میتونید مثل من از این پل استفاده کنید. اینم وصلش مثل قفل هستش. شما از این سمت اینجا باید جاشو مشخص کنید، از داخل این شلاقی رو سوراخ کنید که این پایه ها به راحتی در بیان و این بست رو هم بزنید که این کاملا سفت بشه. آستر کشی میتونید از پوسه قبلی نگاه کنید. کیفایی که آموزش دادم، کیفتون رو روی آستر بذارید، الگوش رو در بیارید و دور تا دور بافتتون بدوزید یا چسب بزنید. گردن قسمت کناره به بدنه کیف از نخ همرنگی که بافتیم استفاده میکنیم. نگاه کنید، یک نخ از بدنه کیف میگیریم، یک نخ از کناره، بعد نخ اصلی رو وصل میکنیم و صورت با پای کوتاه این دو قسمت بافت به هم وصل میشن. میتونید شلال هم بزنید، مشکلی نداره. نگاه کنید، یک نخ از بدنه، یک نخ هم از کناره، به این صورت. به این صورت میشه بافتتون. بعد طرف دیگر رو وصل کنید و این سمت. در آخر هم برای بند کیفتون میتونید از زنجیر استفاده کنید. حالا زنجیر دیگه سلیقه‌ای هستش. این دو سمت زنجیر باز میشه و اینجا این پلی که وصل میکنیم یا حلقه‌ای که میبافین، این قسمت زنجیر روش وصل میشه. خب این هم از آموزش این کیفمون. امیدوارم که ببافین و لذت ببرید. ممنون میشم که پیج رو حمایت کنید، این پست رو لایک کنید، نظراتتون رو برام کامنت کنید و با دوستانتون هم به اشتراک بذارید.